محمد زکی مشهور به زکی کماندو فرزند عبدالظاهر مسکونی اصلی ولایت پنجشیر فعلی نایب 15 نام مسیح الله از ولایت پنجشیر هستم. فعلا در خیرخانه در کابل زندگی میکنیم. مدت 2 سال پیش ما با همراه با زکینام در ولایت پنجشیر که یک مظاهره بود در اونجا اشتراک کرده بودیم آشنا شدیم. نوید زکی است. 3 ماه است گفت میریم تا پنجره که رسیدیم در دم پانتون استاد و داخل پانتون خارج میشه. زکی گرفت و امو استاد همراه مرمی در خارج. اسم من نوید ولد دادغلام، باشنده اصلی ولایت ننگرهار و باشنده فعلی پروان سیوم شهر کابل. زکی کماندو در پانتون یک آدم زورگو باجگیر و کسی بود بدماش بود. رئیس از استازا از کانتین از همه باجگیری میکرد که در همین جریان مثلا یک بچه به نام ابراهیم از طرفی از این مجروح گردید.